درود بر شما، به کانال ما خوش اومدید. منجی هستم. این قسمت میخوایم درباره دنیای علوم غیر متمرکز تحقیق کنیم که این ایده از کجا به ذهنم اومدش. که توی سال قبلی ما سرچ های مختلفی داشتیم که چشمگیرترینشون دیسای هستش که 2640% سرچش بیشتر شده و این دنیا جز به جز زیادی داره و کلی کوین های مختلفی داره که چند تاشون رو میخوایم توی این ویدیو بهتون معرفی کنم. اول از همه معنی علوم غیر متمرکز رو بفهمیم که یعنی چی. با بهره‌گیری از فناوری بلاکچین دنبال ایجاد رویکرد بازتر هستند که مبتنی بر جامعه برای پژوهش‌های علمی رو در پیش بگیرند. در علم سنتی ما چالش‌های مختلفی مواجه هستیم، از جمله کمبود بودجه، اشتراک داده‌ها، انتشار و همکاری برای رسیدگی پروژه ها. چالش دیگه در علم سنتی فرایند انتشار و داوری هست که برای انتشار و مقالات علمی اغلب زمان زیادی نیاز هستش و فرایند داوری میتواند شفافیت نداشته باشه. ما میتونیم مقاله مختلف، اطلاعات مختلفی داشته باشیم، از جمله مقاله‌ای هستش که اینجا نوشته باز کردن قفل نوآوری از طریق علم غیر متمرکز که جز به جزش رو میتونین در اختیار داشته باشین، همه رو سرچ کنین و بخونین. جزئیات جالبی داره، ولی برای جنبندی اینجوری میتونیم بگیم که برای پیشرفت علم و اشتیاق بیشتر، محقق‌ها و دانشمندا یک راهکاری به کمک بلاکچین داره به وجود میاد که مقاله ها یا نظریه ها این اشخاص رو میتونیم به صورت NFT یا توکن شده در اختیار داشته باشیم، چه ما در اختیار داشته باشیم چه دانشمندا در اختیار خودشون داشته باشن، که به کمک قدرت شفاف سازی و انحصاری بودن میتونن جذب سرمایه و دیده شدن از طریق عام رو داشته باشن. اینجا توی کوین مارکت کپ وقتی که باز میکنین میتونین کتگوری رو باز کنین و چند تا پروژه رو با هم دیگه ببینین که حالا هر کدوم نسبت به سرمایه و سود خودتون میتونین سرمایه خودتون رو افزایش بدین. اولین پروژه‌ای که میخوام بهش سر بزنم بایا هستش که این جزئیاتشون رو اول براتون بزنم که شما یه نگاهی بندازین. کجا هم میشه خرید رو بهتون گفتم. و یکی از راه‌های دیگه‌ای برای چک کردن یه دونه کوین یا توکن هستش، میتونین توی سرتیک بزنین که وقتی توی سرتیک میزنین این المان ها و تاییدیه ها رو بهتون نشون میده و نشون میده حالا توی چه شبکه‌ای هستش، چه کارهایی میکنه، تگاش چیه. و مثلا الان این دیفایه، درسته به دیسای مرتبطه ولی دیفایه. جلوتر توضیح میدم که دلیلش چیه. و همچنین حالا سرتیک آودیت و امنیت و اینجور چیزاشو میتونین ببینین. دیگه جزئیات دیگه مثل سیکوریتی وبسایتشو میتونین ببینین، وبسایت اسکنشو میتونین ببینین، گوورننسش چه وضعیتی داره و کامیونیتی و فعالیت بودن توی سوشیال مدیا. اصلا تلگرام دارن ولی مثل اینکه کم فعالیت میکنن. بعد باگ بانتی اینجور چیزها حالا نخورده هنوز بهشون. و چیز مهم دیگه برای من همیشه چک کنم هولدراشه که اینجا زده 4000 تا حال هولدر داره. مدیوم هستش، مثلا توکنی مثل XRP که های زده هولدر نهنگش زیاده، ولی این نه، این یه چیز معقول هستش. خب بریم درباره خود بایو ببینیم چه خبره، چه دیدگاهی داره. این یک پروتکل تک‌لایه مالی جدید برای علوم غیر متمرکز هست که با هدف تسریع جریان سرمایه و استعدادها به سمت علوم مختلف سوق میده که اهداف اصلی این پروتکل، مهمترینش این پروتکل زیر مجموعه مختلفی داره که برای تأمین مالی، سرعت بخشی، استانداردسازی و تولید و تجاری سازی آیپی علمی فعالیت خودش رو پیش میره. وقتی که اینجا وارد میشیم اینجا میبینیم که یک کلی زیر مجموعه مختلف داره که برای حالا سلامتی مثل هیر هستش، کیرو هستش، ویتا هستش، سای هستش، روانشناسی. کلی زیر مجموعه مختلفه که اون محقق، دانشمند، هر کسی که هستش میتونه بیادش با این پروتکل فعالیت خودش رو پیش ببره و درآمد داشته باشه یا شخصی سازی و کلی کارهای دیگه میتونه انجام بده. پروژه بعدی اورجین تریل
که اینجا رو من سریع درستش کنم. این نسبتا بایو خودم جذبش هستم، دوست دارم داشته باشم، ولی خب نیاز به تحلیل تاکتیکالش هم دارم. خب سرتیکش هم سر بزنیم. این حالت سرتیکشه. ترد پارتی آودیت داره این، ولی بایو نداشت، اشتباه کنم. ترد پارتی آودیت نه اینجا نداره، توی سرتیک نداره، اینو در نظر بگیریم. توی گیت هاب هستش حالا کد و جزئیاتشون، نیاز به کیواسی و فلان بسار نداره. ما عاشق این گزینه ایم. وضعیت امنیتش اوپن سورس و اوپن سورس نیست. این جالب بود برام. مدیوم هولدراش امنیت هم نشون دادم، کجا حالا صرافی متمرکز فعالیت میکنه. و مدیان توییتر از همه فعال تر. بریم درباره توضیح خود اورجین تریل. این پروتکل دنبال ایجاد اینترنت قابل تایید برای AI ها هستن که به منظور ترکیب کریپتو و دانش و هوش مصنوعی فعالیت خودش رو پیش میبره. ویژگی کلیدی این پروژه دانش غیر متمرکز DKG هست که این گراف به عنوان یک لایه داده‌ای عمل میکنه که اطلاعات رو به صورت ساختار یافته و قابل تایید ذخیره میکنه که باعث دسترسی امن و شفاف به داده ها برای سیستم AI مهیا میکنه. ویژگی کلیدی دیگه یکی شدن با وب 3 هست. این پروتکل با بهرهگیری در وب 3 امکان تعامل بین سیستم های AI و داده های قابل تایید رو فراهم میکنه که باعث کم شدن اطلاعات نادرست و باعث افزایش اعتماد به AI میشه. ویژگی کلیدی دیگه پشتیبانی از دارایی‌های دانشه که knowledge assets میشه. این پروتکل امکان ایجاد مدیریت و تبادل دارایی‌های دانش رو فراهم میکنه که امکان بهبود فرایندهای یادگیری ماشین‌ها رو بیشتر میکنه. بریم با هم به سایت سر بزنیم که دیسای اینجا میتونیم ببینیم، سپلای چین و جزئیات دیگه. این تهش چرا اینجوریه میشه کشید. اینا که داشتن عوض میشد جزئیات این بوده که هر کدوم میشه رفت توش کلی دیتا در آورد. گوگل، والمارت، انویدیا، به به چه کرده. قالکت. مم. اینجا یه چیزی برام سوال میشه که چنین شخصی، چنین تیمی که انقدر سرمایه و جزئیاتی داشته، اونرش کیه؟ خب میریم سرچ اضافه رو میخوام انجام بدم که دنبال فاندرشم. این برام یه پروژه خیلی مهم شد، چون که سرمایه گذاری پشتش که انجام شده خیلی ساپورتر خوبی داره. 2018 هم داره فعالیت میکنه واقعا. 2018 داره فعالیت میکنه و تا الان خیلی خوب پیشرفت کرده. خب اونر. خب من توی کریپتورنک نتونستم پیدا کنم، اومدم از یه سایت دیگه دارم استفاده میکنم که امپلوی پروفایلاش برام مهمه، اینوسترش برام مهمه و فعلا همین که یکی از پروژه ها شدش که خیلی دوست دارم جزئیاتش رو بدونم چه خبره. خب وقتی که شما مثلا یه پروژه مثل این براتون خیلی مهم میشه، میتونین مثلا همین شخص رو بیاین اسمشو بردارین ببرین توی لینکین سرچ کنین. خب یه دونه رو بهتون نشون بدم که چجوری میتونین پیداش کنین. این برای مثال الان مثلا این راکیس برامین راکیس تریس لبس داره کار میکنه، دانشگاه فلان بسار بوده،
پیش زمینه‌شو کاملا میتونین در بیارین که کی بوده چیکارا کرده، چه اطلاعاتی داره، و پستاش حالا توی لینکدین رو میتونین ببینین، تحصیلیش، تجربیش. یه پروژه خیلی جذاب الان داره برام میشه این. خب برای من چیش مهم بودش؟ اینوستر، سرمایه گذارش بود مهم بودش که سرمایه گذاره. بخش دیگه هم هستش کی دیفرنس و تجربه و جزئیاتش رو داره میزنه. انگار این آپدیت نیستش. یه پروژه اسلوونیایی هستش. خب فقط میخواستم یه مثال بزنم که شما هم بفهمین چجوری سرچ کنین که ببینین چه خبره. بریم برای پروژه بعدی. خب پروژه ریسرچ کوین، اینجا من جزئیاتش رو برای شما آپدیت کنم که شما راحت ببینین اگه دوست داشتین سرمایه گذاری کنین یا اصلا فعالیت حتی توش کنین. من خودم طرفدار علمم، اگه فعالیت کنین راهنمایی از من برمی اومد من در خدمتتونم. بریم بر سرتیکش. چه سرتیک بهتری داره نسبت به اون یکی کوین. دومین کوین اسمش اورجین تریل بود اگه اشتباه نکنم. گیت هاب فعالیت دارن، KYC و اینجور چیزا. ترد پارتیاش هنوز چیزی که هست درخواست نداده. خب حقا داره. در نظر بگیرین که الان مثلا این ریسرچ 473 کسی بهش هنوز توجهی نکرده. برای آینده علمی فوق‌العاده خوبن. بیشتر از همه یوتیلیتیشون برای من مهمه. توی ایکس کم فعالن و هولراش نهنگاش رو رد کردم. نه و نهنگاش. بریم پروژه رو ببینیم چه خبره. سابقه علمی انقدر مهم هست که پشت دیوارها مخفی بشه. این باید در اختیار باشه، نه تنها برای خوندن بلکه برای استفاده مجدد نیز هست. در اختیار و دسترسی راحتی به اطلاعات باشه. این سیستم برای سرعت بخشیدن به مقالات و تشویق دانشگاهیان به روش کاملا باز و مشارکتی طراحی شده که ویژگی‌های کلیدی رو بخوایم ببینیم راحت میتونیم ببینیم که اینجا دسترسی خاص خودشو داره و دسترسی ها همش آزاد هستش که هر دیتایی بخوایم راحت میتونیم از توش در بیاریم. و جالبیش اینه که ما میتونیم تعامل داشته باشیم. برای مثال اینجا یک مقاله ارائه شده و اینجا میتونیم نظریه خودمون رو تاییدیه‌شو بدیم یا حتی نظریه رو بیایم بالا پایین کنیم و ضدشو بگیم. و جالبش اینه که وقتی شما تعامل داشته باشین، تعاملتون هر چقدر بیشتر باشه، میتونین ریسرچ کوین رو دریافت کنین. حالا ریسرچ کوین چیه؟ این کوینی برای تشویق مشارکت در شبکه ERC20 طراحی شده که کاربران با اشتراک گذاشتن، ارزیابی و بحث در مورد موضوعات علمی میتونن این کوین ها رو به دست بیارن. اینجا ما یه چیزی داریم به اسم هابز که مقالات مختلفی در این سیستم وجود داره. ولی با این سیستم هابز دسته‌بندی‌های مختلفی شده که برای عام قابل دسترس تر باشن و برای نویسنده ژورنال‌ها به صورت زنده در زمینه‌های خاص در اختیار باشن که دونه دونه این هابزا رو میتونین برین هر کدومش رو دلتون بخواد سر بزنین. مثلا اکونومیه، میتونین بیاین وارد اکونومی بشین، فالو کنین و همه اینا رو سر بزنین. اطلاعاتی که دوست دارین رو در اختیار داشته باشین. و چیزی که هستش، نحوه فعالیت توی این سیستم فعلا مشابه وب 2 هستش که ایجاد حساب با ایمیل و تبادل اطلاعات یا انتشار مقاله صورت میگیره که کاربران میتوانند از ارزیابی خود به اشتراک بذارن. و جزئیات دیگر رو میتونین بیاین سر بزنین، مثل RH ژورناله، مثل خود ژورنالاشه. میتونین ژورنالا بیاین سر بزنین که چه خبره، اصلا ژورنال نویسی چجوریه نسبت به علاقه و سبکی که دارین فعالیت میکنین. میتونین اینجا بیاین ادامه بدین و به کامیونیتی و جزئیاتش رو میتونین داشته باشین. پروژه بعدیمون رو بریم سر بزنیم که هایپوکرات هست که البته قبلا روی HUM بوده که الان جابجا شده اومده روی HPO. خب من اینا رو براتون درست کنم. سرتیک نداشتش، سرچ کردم سرتیک نداشتش.
و اینجا یه شیرین دیری ماشاءالله رفته بوده تقریبا 2.5 برابر. ماشاءالله ماشاءالله. خدا به سفرتون برکت بده. این اینجا روی این اتریوم هم میشه روش فعالیت کرد. آودیت اینجا داره، خیلی جذابه. روی متاماسک هم میتونید داشته باشه، اکثرشون رو متاماسک هست. خب بریم هایپوکرکت رو ببینیم چه خبره. این پروتکل تعاونی با هدف کمک به اشخاص و خدمات مراقبت‌های بهداشتی از طریق ایجاد محیط که در آن بیمار یا اشخاص معمولی می‌توانند داده‌ها را به اشتراک بذارند که به طور شفاف جمع‌آوری و استفاده بشن. تیم پروژه با موفقیت اکوسیستم داده‌ها را برای ریرنوت توسعه داده که در نتیجه تقریباً 30,000 مبتلا به بیماری خاص و نادر از این پلتفرم استفاده کردند و در طول فرآیند اطلاعات مختلفی جمع‌آوری شده که این داده‌ها برای سلامتی جوامع می‌توانند مفید باشند. ویژگی کلیدی این سیستم اولیشو میتونیم ارائه کیف پول SDK باشه که مخفف Self Sovereign Identity که برای امکان مدیریت هویت ساخته شده که داده های بهداشتی کاربران رو میتونه در خودش ثبت کنه. کلید دیگه‌مون میشه صدور و استفاده از داده ها و حفظ حریم خصوصی اشخاص هست. کلید دیگه‌مون که میشه حکمرانی و سازمان های خودگردان غیر متمرکز دائم میتونیم بهش بگیم. و ویژگی دیگه‌مون توکن HBO هستش. به عنوان واحد ارزش در این اکوسیستم طراحی شده که به مشارکت کنندگان و تسهیل تراکنش‌ها به صورت پاداش قرار میگیره. مزایای کلی این سیستم رو بخوایم نتیجه گیری کنیم، برای حل و پیدا کردن یک مشکل ما نیاز به پایه‌ها داریم که این سیستم میتونه برای بهبود اطلاعات و جزئیات بیماری‌ها رو جمع‌آوری کنه که به کمک سیستم بلاکچین حریم خصوصی افراد را حفظ کنه و حال که اطلاعات جمع‌آوری شده، پزشکان یا داروسازها و متخصصان میتوانند این اطلاعات رو جمع کنن در اختیار داشته باشند که با به اشتراک گذاشتن اطلاعات خود بتوانند به درمان یا راه حل برسن. این کلیات این سیستما هستش. حتما بهتون پیشنهاد میکنم که برین درباره وایت پیپراش بخونین، اطلاعات رو پیدا کنین، ببینید چه خبره. مراقب سرمایه‌تون باشین. امیدوارم از این قسمت هم لذت برده باشین. لایک و سابسکرایب کنین، من انرژی بیشتری میگیرم. هر سوالی داشته باشین میتونید کامنت بذارین، من میام جواب میدم. بازم تاکید میکنم مراقب سرمایه‌تون باشین، همیشه به روز باشین. شب و روزتون بخیر.